آقا خیلی گفتن این ماشین رو بفروش، این چیه روش هزینه میکنی؟ این ماشین قدیمی شده دیگه، به درد نمیخوره، باید اسقاط بشه. ولی ما عاشق این ماشین هاییم، امثال ماها که ماشین کلاسیکی از ژاپنی دوست دارن، از دیدن این ماشین کیف میکنن. یه تایم لپس از جمع کردن این ماشین، موتورش، کارهای سیم کشیش در ادامه میخوام براتون بذارم. اگه خوشتون اومد لایک رو برام بزنید و سابسکرایب هم بکنید.